بعد از ویدیوی الکترومغناطیس خیلی از شما در مورد این سوال داشتید که انتقال اطلاعات از طریق امواج الکترومغناطیسی دقیقاً چطور انجام میشه. امروز میخوام ببینیم چه اتفاقی میفته که این پرتوها میتونن صدا یا تصویر یا هر نوع اطلاعات دیگه‌ای رو به صورت کاملاً نامرئی با سرعت نور منتقل کنن به هزاران کیلومتر اون طرفتر. این برنامه با حمایت مالی فیوتک ساخته شده. شرکتی که تخصص اصلیش طراحی و تولید انواع سنسورها یا حسگرهای پیشرفته است. محصولات فیوتک توی پروژه‌های زیادی از سراسر دنیا استفاده میشن. از جمله پروژه‌های بزرگ ناسا. برای اطلاعات کاملتر پیشنهاد میکنم به سایت یا لینکدین فیوتک مراجعه کنید که لینک هر دوشون تو بخش توضیحات ویدیو هست. توی ویدیوی الکترومغناطیس دیدیم که وقتی ذرات بارداری مثل الکترون‌ها حرکت شتابدار داشته باشن، از خودشون پرتوهای الکترومغناطیسی منتشر میکنن. دقیقاً از همین موضوع استفاده میکنیم برای ارسال اطلاعات از طریق این پرتوها. ساده ترین و پرکاربردترین آنتن معروف به آنتن دو قطبی که هم برای ارسال استفاده میشه هم برای دریافت، مثل خیلی از آنتن‌های دیگه. برای ارسال اطلاعات اولین چیزی که لازم داریم اینه که این اطلاعات رو تبدیل کنیم به سیگنال‌های الکتریکی. روش انجام این کار بستگی داره به جنس اطلاعات ما. مثلا صدا توسط میکروفون تبدیل میشه به سیگنال‌های الکتریکی. منظور از سیگنال الکتریکی هم چیزی نیست جز یه جریان الکتریکی که ولتاژش دائما بالا و پایین میشه. همین بالا و پایین شدنها حاوی اطلاعاته. مرحله بعدی اینه که این اطلاعات رو بفرستیم به آنتن. تغییرات ولتاژ این سیگنال باعث میشه میدانهای الکتریکی داخل میله‌های آنتن ایجاد بشه که دائما تغییر میکنن. از طرف این میدانهای متغیر به الکترونهای آزاد نیرو وارد میشه و هلشون میده به چپ و راست. این حرکت الکترونها همونطور که گفتم باعث میشه پرتوهای الکترومغناطیسی منتشر کنن که متناسب با سیگنالیه که به آنتن دادیم. یعنی همون اطلاعات داخل این پرتوهای الکترومغناطیسی هم هست. همین آنتن میتونه به عنوان گیرنده هم عمل بکنه. پرتوهایی که از یه فرستنده منتشر شدن وقتی که به میله‌های این آنتن برخورد میکنن، الکترون‌ها رو هل میدن به چپ و راست. چون الکترون تحت تاثیر میدانهای الکتریکی و مغناطیسی این پرتوها قرار میگیره. این حرکت متناوب الکترون‌ها که طبق قله‌ها و دره‌های اون پرتوی دریافتی اتفاق میفته، باعث تولید یه ولتاژ متناوب توی این آنتن میشه. یعنی در واقع همون سیگنال الکتریکی که دادیم به آنتن فرستنده توی آنتن گیرنده ایجاد میشه. حالا کافیه این سیگنال رو یه مقدار تقویت کنیم، بعدش بدیم به یه بلندگو یا اسپیکر تا دوباره تبدیلش کنه به صدا. البته جزئیات بیشتری داره، ولی ما اینجا دنبال اطلاعات تخصصی نیستیم. بیشتر میخوایم از کلیت ماجرا سر در بیاریم. خب این روش ساده که توضیح دادم توی فاصله های کوتاه تا حدودی جواب میده. اما اگه بخوایم اطلاعات رو به نقاط خیلی دور ارسال کنیم چطور؟ بین اندازه آنتن و فرکانس یه ارتباط وارونه وجود داره. هرچی فرکانس سیگنال الکتریکی کمتر باشه، نیاز به آنتن بزرگتری داریم. مشکل دیگه‌ای که هست اینه که هر چقدر فرکانس یه پرتو کمتر باشه، انرژی کمتری هم داره. برای همین نمیتونه تا فاصله‌های دور سفر کنه. سیگنالی که از صدای انسان تولید میشه یه همچین مشکلاتی داره. فرکانسش اونقدر پایینه که آنتنی که برای ارسالش نیاز داریم به حدی بزرگ میشه که دیگه عملاً نمیشه ساختش. از طرفی هم انرژی پایینش باعث میشه نتونیم به فاصله های دور ارسالش کنیم. فقط هم صدای ما اینطوری نیست. خیلی از اطلاعات دیگه هم همین مشکل رو دارن. فرکانسشون خیلی پایینه. خب این مسائل باعث میشه ارتباطات بیسیم کاملا محدود بشه. برای حل این مشکلات یه روش خیلی جالب پیدا کردیم به نام ماجولیشن که توی فارسی بهش میگیم مدولاسیون. ما یه سیگنال فرکانس پایین داریم حاوی اطلاعاتی مثل صدای انسان یا هر چیز دیگه که بهش میگن سیگنال پیام. یه سیگنال فرکانس بالا هم تولید میکنیم که هیچ اطلاعاتی داخلش نیست.
به این میگن سیگنال حمل کننده. با ترکیب این دوتا به یه سیگنال جدید میرسیم به نام سیگنال مدوله شده. این ترکیب باعث میشه دامنه سیگنال حمل کننده طبق دامنه سیگنال پیام کم و زیاد بشه. در نتیجه همون اطلاعاتی که داخل سیگنال پیام بود به حمل کننده هم اضافه میشه. منظور از دامنه هم فاصله هر نقطه تا اون خط افقی تعادله. حالا ما یه موج جدید داریم که هم حاوی اطلاعات هم فرکانسش پایین نیست. پس مشکلمون حل شده. این سیگنال جدید توسط آنتن تبدیل میشه به پرتوهای الکترومغناطیسی و منتشر میشه. گیرنده هم وقتی که این پرتوها رو دریافت میکنه و دوباره تبدیلشون میکنه به سیگنال‌های الکتریکی، عمل دمودولاسیون رو انجام میده. یعنی سیگنال پیام رو از سیگنال حمل کننده بیرون میکشه. خب تو این روش از سیگنال پیام استفاده کردیم برای تغییر دامنه سیگنال حمل کننده. برای همین این روش معروف به مدولاسیون دامنه یا AM که احتمالاً اسمش رو توی ایستگاه‌های رادیویی زیاد شنیدید. خوبیش اینه که پیاده سازیش راحته، دستگاه‌های پیچیده‌ای لازم نداره، هزینه‌ش هم کمه. اما مشکلش اینه که کیفیت صدا پایین میاد، نویز زیادی میگیره. یه روش دیگه استفاده از مدولاسیون فرکانسه که بهش میگن FM. دره‌ها و قله‌های سیگنال پیام فرکانس سیگنال حمل کننده رو کم و زیاد میکنن. توی این روش نویز کمتری ایجاد میشه، کیفیت صدا هم افت نمیکنه. برای همین شبکه‌های رادیویی مربوط به پخش موزیک بیشتر از FM استفاده میکنن. البته خب نسبت به AM یه بدی هم داره. پرتوهایی که به روش AM مدولاسیون شدن میتونن با برخورد به یونوسفر برگردن به سمت زمین که در مورد این موضوع توی ویدیوی هارپ توضیح دادم. این ویژگی کمک میکنه بتونیم این امواج رو به فاصله های خیلی دوری ارسال کنیم. اما پرتوهایی که به روش FM مدولاسیون میشن خیلی وقتا از یونوسفر عبور میکنن چون طول موجشون نسبتاً کوتاه‌تره. غیر از این دوتا چند تا روش دیگه هم هست به نام مدولاسیون فاز، پالس، دیجیتال که هر کدومشون کاربرد خودشو داره. دیگه واردشون نمیشم تا ویدیومون زیاد طولانی نشه. برای ارتباط با ماهواره‌ها یا فضاپیماها یا کاوشگرها هم از انواع مختلف مدولاسیون استفاده میشه تا بتونیم از فاصله‌های خیلی دور باهاشون ارتباط داشته باشیم. پس این شد یه توضیح کوتاه از روش انتقال اطلاعات با پرتوهای الکترومغناطیسی. حالا بعد نیست چند تا از نکاتش رو با هم بررسی کنیم. اولین نکته اینه که چرا این همه امواج مختلف رادیو، تلویزیون و موبایل و وای فای با همدیگه قاطی نمیشن. یه دلیلش اینه که این پرتوها زمانی که به همدیگه میرسن خیلی راحت رد میشن و به راه خودشون ادامه میدن. توی اون نقطه‌ای که این دوتا موج از روی هم رد میشن مقدار دامنه به اندازه مجموع دامنه‌های دوتا موج میشه که به این میگن اصل برهم نهی. فرقی هم نمیکنه که تعداد موجها دوتا باشه یا خیلی بیشتر. در مورد موجهای روی سطح آب هم همین اتفاق میفته. این دایره ها وقتی به هم میرسن توی محل برخوردشون تداخل پیش میاد، اما این تداخل متوقفشون نمیکنه. توی دل همدیگه به راه خودشون ادامه میدن. اما دو تا موج که با هم تداخل پیدا کردن اگه همون لحظه وارد گیرنده بشن کارش سخت میشه. باید از روش‌هایی مثل فیلتر کردن فرکانس استفاده کنه تا بتونه پرتوی اصلی رو تشخیص بده. بعضی وقتا هم موفق به انجام این کار نمیشه. خود عمل مدولاسیون هم باعث جلوگیری از تداخل پرتوها میشه، چون میتونیم از فرکانس‌های مختلفی به عنوان سیگنال حمل کننده استفاده کنیم. یه مسئله دیگه هم اینه که سازمان‌های بین‌المللی مثل IEEE قوانینی تنظیم کردن که هر دستگاهی یه محدوده فرکانسی مشخصی برای استفاده داشته باشه. مثلا هدفون بیسیم یا مودم وای فای یا ماوس و کیبورد بیسیم معمولا روشون نوشته 2.4 گیگاهرتز. یعنی این فرکانس‌ها اختصاص داده شده به اینجور ابزارها.
نکته بعدی اینه که نویز دقیقاً چی هست و از کجا میاد. هر پرتوی الکترومغناطیسی که به درد ما نخوره و برامون مزاحمت ایجاد کنه میشه نویز. بعضی وقتا این نویزها با بقیه پرتوهای الکترومغناطیسی تداخل پیدا میکنن و باعث میشن توی ارتباطات ما مشکل پیش بیاد. منبعش هم هر چیزی میتونه باشه. ممکنه از فضا بیاد یا توسط وسایل خونگی ما تولید بشه یا حتی خودمون عمدن ایجادش کنیم. مثلا با هدف سانسور اطلاعات روی شبکه‌های تلویزیونی یا رادیویی که از طریق ماهواره پخش میشن، نویز انداخته میشه که معروف به پارازیت یا جمینگ. به این صورت که دکل‌های زمینی پرتوهای الکترومغناطیسی منتشر میکنن که از نظر فرکانسی شبیه پرتوهایی که همون ماهواره میفرسته، اما خب هیچ اطلاعاتی توش نیست. تنها هدفش اینه که به دیش‌ها یا آنتن‌های مردم برخورد کنه و با پرتوهای اصلی دچار تداخل بشه. اینجوری صدا یا تصویر رو تخریب میکنن. آخرین نکته هم اینه که عمل مدولاسیون فقط مخصوص امواج رادیویی نیست. روی بقیه پرتوهای الکترومغناطیسی مثل مایکروویو یا حتی نور مرئی هم میشه مدولاسیون کرد. اطلاعاتی که از طریق فیبرهای نوری ارسال میشه در واقع پرتوهای نور مرئیه که با استفاده از مدولاسیون داده ها رو روشون سوار کردیم. ما الان داریم توی یه دریایی از امواج الکترومغناطیسی زندگی میکنیم که باعث شده بحث‌های زیادی وجود داشته باشه در مورد اینکه این پرتوها چه اثری روی بدن ما دارن. بعضیا نظرشون اینه که در این حدش اثر زیادی روی ما نداره. بعضیا معتقدن به شدت داره جسم و روان ما رو اذیت میکنه. به هر حال الکترومغناطیس از بین 4 نیروی بنیادی طبیعت تنها نیروییه که تونستیم مهارش کنیم و ازش استفاده کنیم. این همه غرق شدن توی الکتریسیته و مغناطیس به احتمال زیاد عواقب خودشو داره.